این علی علیه السلام که در هر جا میریم اسم او هست. پیش فقها وقتی میریم علی علیه السلام، فقه علی. پیش زاهدها وقتی که میریم زهد علی. پیش صوفی ها وقتی که میریم اونها هم میگن تصوف علی. پیش ورزشکارها که میریم اونها میگن که علی و با اسم علی شروع میکنند. این علی همه چیز است، یعنی در همه ابعاد انسانیت درجه یک است. به لحاظا هر طایفه‌ای خودشون را به او نزدیک میکنند و خاصیت هر طبقه را هم دارد. خاصیت